السلام علیکم دوستا، امید منم کی جور تیار خوش خوشحال باشین. شما را خوش آمدید میگم در نیو ویدیو. با این بار امروز گاجر کا حلوا جور کنی. سیل کنی که چطور تیار مشنا. مو چندنا گاجر را گرفته اوکش منی پوست منی از بعد رنده منی باز منی اویل سرخ منی شرکم. کم که هلکا گاجر سرخ شدک بس برش سه کبشی رندز منی. اینجا که شما یک شورت قصه را کنم تقریبا سیومه چهارمه دفعه ماسته که ما ट्राई کده از پیشم اول دفعه خوب اخکی معامله ورد گیا دوم دفعهشم یک کم بهتر بود سیوم دفعهشم که کنفرم شده که او سه ماده از بعد چهارم دفعه فول پرفکت شده. هر کار از اولای خو ای چیزا را داره. امزو خاطر اگر شما اول دفعه سه نمادک دل خراب نکن چرکز مومنم تشته بودک از گیر مو خراب شده بود. خو اینال بیا بوری دیگه را سرخ کنی کم کم دمنه شیر کم زرای جوش بخوره دیگه لاست می بس که شیر یک جای سرخ مشنه مو بزیره ده تایم هم میلی شما دیده میتنین. دوستا بعد از اینکه 15 منه شیر جوش خوردک بریزی یک چندانه ड्राई फ्रूट انداز منی البته سه چهار رنگ اگر باشه خوب تره لیکن فی الحال گیرزمو امیدو دنه بودک کمی لایچی انداخت منی اول. دوستا شما بورا انداز میتنین منشی البته گیرزمو خان زیاد بودک مو گفته زو کیو ظاهر شونه بیا منه گاجر کا حلوا استعمال منی. لیکن شما اگر کردین اول قند را خوب میش کنین چورا کنین من گلندر سیه بعد میں مو کم زرده جلدی بودی دیگه. خود دوستام تا که من کنین قند فول آو شد منه گاجر شیر خوب که خشک شد آوشی کم منه زو روغن شی ایر سرخ منی سیه امو لاست می کم اویل ممنه منه شی منه زو کم دیگه میره سرخ منی. البته این رسیپی را که مومنی زیاد مزدار مایه خوبیشیه که آسان است زیاد جنجال نداره اور مزدارم است خوشخورم است. خود دیگه دوستا که این خوب سرخ شده گوشکنیم در نخره از گیر از مو خودر خورده بود فرست تایم خوب سرخ شد این علی بریزی ड्राई फ्रूट انداز منی. البته در اینجا گیر شما اگه پیسته بادام هم بود انداخته میتونین دیگه گیر از مو صرف اینمی دو ड्राई फ्रूट بود امتا باز مو انداز کده میره دیگه. این یعنی میکس منیره خوب که میکس شده بس برای گارنشینگ شی برای سرشم شما انداخته اکسترا میتونین سیه هرچی ड्राई फ्रूट زیادتر بوده مزیشم زیاده.
اینه دیگه دوستا، شما میگنین که فول شیر خوش شده، یک قطره هم نمانده منشی. شما هم تا زو خطره جوش بدین اور سرخ کنین که شیر از منش فول گم شونه دیگه. سیه خب دوستا این علمو دیشاوت مونی ماشاءالله هم تا که از رنگ خوب معلوم مشنه هم تا ذائقهش هم مزدار بود زیاد. دوستا ای رسپی را یک دفعه ضرور ترای کنین، انشالله خوشم مایه اور اگر خوشم نمد بکسیشون واپس. موکم برای گارنشینگ نالی برایشی ड्राई फ्रूट اندازمونی گفتی از مو شما برای استایل شی. خود دوستا ای رسپی را ضرور ترای کنین، امید منم خوشم مایه انشالله. خیلی خود زیاد بلین باز انشالله مینگرنی تا دیگه ویدیو. خداحافظ.